با سلام به نام خدا. با جلسه 12 آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورس در خدمتتون هستم. برای این جلسه هم یک قطعه در نظر گرفتیم که حالا با توجه به شکلی که میبینید چیزی شبیه پوسته یه فندک یا یه شکل تفنگی مانندی که حالا میتونه به عنوان یه ابزار صنعتی استفاده بشه، این رو ما اینجا میبینیم. خب برای شروع ما یه همچین اسکچی باید ترسیم بکنیم که این رو روی صفحه رایت ترسیم میکنیم، بعد بهش ضخامت میدیم به اندازه 25 میلیمتر و بعد از اون با دستور درفت حالا صفحات کناری رو اول نسبت به صفحه بالایی این صفحات کناری رو با دستور درفت 2 درجه به سمت بیرون شیب میدیم نسبت به سطح بالایی به جز سطح جلو، و بعد از اون چند تا فیلت اجرا میکنیم. یکی این شیار داخلی هست و بعدش سطح بیرونیش دوباره قسمت داخلی رو یه فیلت دیگری اجرا میکنیم، بعد تبدیلش میکنیم به پوسته ضخامت 2 میلیمتر و بعد از اون یک پلین جدید تعریف میکنیم که به فاصله 50 میلیمتر از صفحه تاپ پلین که اینجا هست اون رو ترسیم میکنیم. بعد یک در واقع زائده ای رو باید اینجا ایجاد بکنیم که سطح مقطعش رو ترسیم میکنیم و بعد به صورت آپتونکس به دو طرف امتدادش میدیم، حجم میدیم بهش. بعد همون رو میایم پترن میکنیم به سمت جلو و یکی دیگه ازش میسازیم، در واقع کپی میکنیم، پلین دیگری تعریف میکنیم و یک دایره ای رو اون پلین ترسیم میکنیم که اون دایره رو هم حجم میدیم بهش و به صورت واگرا اون حجم رو امتداد میدیم تا سطح داخلی قطعه برای جای یک پیچ. از سطح پشتی قطعه به فاصله حالا این فاصله 2 میلیمتر رو گفتم. بعد اینجا یک دایره دیگری ترسیم میکنیم که این رو صفحه فرونت اجرا میکنیم. بعد این رو کات اکسترود میکنیم که این دو تا زائده تقویت کننده داخلی رو برش بزنه. یک مستطیلی اینجا ترسیم میکنیم که او هم در واقع یه برش دیگری روی سطح قطعه ایجاد میکنیم براش که میشه گفت مثلا جای شخصی یا اون اهرم اون تفنگی هست که داریم تولید میکنیم و جای سوراخ استانداردی که اینجا اجرا میکنیم. این اگر یادتون باشه تو این مرحله ما دایره‌اش اجرا کرده بودیم، اینجا سوراخ استانداردی رو اینجا با استفاده از هول ویزارد استفاده میکنیم، ترسیم میکنیم و بعد یک شیار دیگری اینجا باید اینجا ترسیم بکنیم روی سطح داخلی قطعه و این شیار رو هم از قطعه تراش میزنیم، یعنی از قطعه کم میکنیم و بعدش اون یه دونه شیار رو به تعداد 3 عدد تکرار میکنیم که بشه 3 شیار که مثلا اینجا میبینیم. حالا این مثلا برای خنک کردن یا هوادهی هست که اینجا نیاز داره، این رو به این صورت تعبیه میکنیم. خب بریم برای شروع کار. اول وارد نرم افزار سالیدورس میشم، نیو پارت میزنم و منتظر میمونم تا نرم افزار باز بشه، این مقداری روی این دقیق بشیم. خب مبدا مختصات که مشخصه، یا R40 اینجا باید بزنم، بعد یه R75 هم اونجا دارم. خب این صفحه رایت پلین رو من وارد اسکچ میشم، گفتم یه کمان شعاع 40 از اینجا تا اینجا، شعاعش رو الان تعیین میکنم و یه دونه هم 75 از اینجا تا اینجا، این هم 75. خب حالا میخوام 2 تا خط ترسیم بکنم که خط بیرونی رو میدونم به اندازه 90 میلیمتر هست. خب اینجا با توجه به اینکه من میخوام این خط 90 میلیمتری با خط افق 105 درجه باشه، پس نقطه تماس این میشه نقطه 15 درجه. پس من اینو 15 درجه باید کات بکنم. میام اول از مبدأ مختصات یه خط با زاویه 15 درجه ترسیم میکنم به این صورت. خب
حالا از دستور لاین خارج میشم، تریم میزنم، این خطوط رو اینجا پاک کنم. حالا این خطم اینجا دیگه حالا بذاریم باشه، چون ازش استفاده میکنم به عنوان خط عمود، اینم بد چیزی نیست، عالی میشه. خب این رو من 90 یه 40 عمود بر اون و این رو هم به این یکی وصل میکنم. حالا اتصال این، اجازه بدید، اتصال این، خب این 40 بود، آره 40، آها نه یه اشتباهی اینجا کردیم، اونم اینه که این دوتا در چیز هستند، در موازات هم هستند، ولی مرکز R75 در واقع همون مبدأ مختصات هست، ولی R40 مبدأ مختصات نیست. پس من میام این رو به موازات همین امتداد میدم تا برسه به اینجا. درست شد. بعد میگم از این به اندازه، یا نه یه بار دیگه من این رو پاک میکنم، چون قراره با کمان مماس باشه باید حتما این دقیقا تا همون زاویه 15 درجه اتصال پیدا بکنه، ولی من فعلا نمیدونم 15 درجه اون کجاست. کاری که میکنم اینه که باید کمانی ترسیم بکنم که تو 15 درجهش در واقع با این در تماس باشه. خب کاری که میکنیم اینه که میایم میگیم که خب این از این خط من 40 تا اگر فاصله بگیرم، چون آره 40 هست، خب حالا تو تصویر آره 40 با آره 40 رو در امتداد همون راستای عمودی این خط محور مختصات در نظر میگیریم. اینجا این رو به این وصل میکنیم و یه دایره من به این مرکز ترسیم میکنم که آره 40 هست. خب و حالا دیگه خطوط اضافی رو اینجا پاک کنم فعلا تا ببینیم در ادامه باید چیکار کنم. این خط اینجا دیگه اضافه، این خط اضافه. میشه گفت این تمرین امروز بیش از این که ابزارهای دیگه مهم باشن، ترسیم این بخش از اسکچ اهمیت پیدا میکنه. خب این تریم اینجا هم زدیم و عملا این بخش از اسکچ دیگه صحیحه. خب یه خط افقی اینجا ترسیم میکنم، یه خط افقی اینجا ترسیم میکنم. این رو طولش رو دارم 115، طول این رو هم دارم 30، طول این رو هم دارم 40. تا اینجاشو میریم جلو. خط افقی اون رو که ترسیم کردم، یه 115 اینجا ترسیم میکنم، یه 30 اینجا ترسیم میکنم، یه 40 اینجا ترسیم میکنم. درست شد. حالا با زاویه 150 درجه این خط ترسیم شده. از اون طرف یه R35 هم اینجا دارم. پس من میام میگم که از این نقطه اگر 35 تا بیام پایین و یه کمانی بزنم به مرکز این نقطه، شروع از اینجا و به اندازه طول کمان رو هم اینجا میتونم در نظر بگیرم، به اندازه علت محاسبش انجام بدم. خب وقتی این 150 هستش اون میشه عملا 30 تا. خب پس من این رو طولش رو 30 در نظر میگیرم. نه 210 اشتباه. بله. و یه لاین ترسیم میکنم با زاویه 150، انگل 150. حالا از انتهای این خط 150 رو امتداد میدم تا اینجا و عملا دیگه اتصال این دوتا هم کاملا درست میشه. و بعد هم خطوط اضافه رو پاک میکنیم. یکی این خط هست که پاک میشه، یکی این خطه که پاک میشه، یکی خط دیگری نمیدونم باشه یا نه. اینجا تریم داریم، اینجا
این و این. خب اینا اینجا نهایی شد. حالا این رو من قراره توی دستور اکسترود در جهت مثبت محور x به اندازه 25 میلیمتر، محور x هم درسته، این رو خب حالا میایم شیفت ای انجام میدیم. گفتیم درفت رو میزنیم، سطح بالایی قطعه رو به عنوان نوترال پلین، سطوح اطراف به جز سطح جلو که این هست، همه این سطوح رو به صورت سطوحی که قرار دوران پیدا بکنم، شیب پیدا بکنم. خب من بچرخم ببینم چی داریم دیگه. شاید هم بهتر بودیم بری بچرخم. خب من اینجوری نمیفهمم چی جلوه چی عقبه. فکر میکنم اگر این سمتی که هیچی، از جلو یه ذره با موس من این رو روتیت بکنم ببینم چه صفحاتی مونده. آره 2 تا صفحه اینجا باقی مونده. میرم تو سلکت دوباره، این صفحه و این صفحه، دوباره هم رو بگیرم. خب این صفحه اوکیه. عملا انگار صفحه جلویی هست که انتخاب نشده باقی مونه. خب این رو من به اندازه 2 درجه به سمت بیرون درفت میکنم و تاییدش میکنم. از سمت راست که نگاه قطعه بکنم، بله این 2 درجه رو احساس میکنیم. خب یک گردی یا فیلت 16 میلیمتری اجرا بکنیم. اینو من میبرم توی ایزومتریک، وارد ابزار نه ایزومتریک هم خوب نیست، اینو میچرخونم به این صورت. آره این خوبه. ابزار فیلت، این خط و این خط به اندازه 16 میلیمتر. خب این 16 میلیمتر اینو من اجرا بکنم. دوباره ابزار فیلت، سطح داخلی یکی اینه، این تا آخر رفت، اینم اینجا بگیرم و این. خب اینا هم به اندازه 11 میلیمتر. خب اینم به نظر درسته، تایید میکنم و حالا انتخاب انجام میدیم. نه نیازی نیست انتخاب نیست. اگه این صفحه رایت اینجا باشه، صفحه لفت جواب دلخواه ما رو میده و میگم که اینو شل میکنم به اندازه 2 میلیمتر ضخامت شل باشه و این صفحه و همچنین این صفحه، این 2 صفحه حذف بشه. خب ما این کار رو که انجام بدیم یه همچین قطعه‌ای خواهیم داشت. کاملا تا اینجا درسته. حالا باید تا پلین رو بگیرم و وارد رفرنس جیومتری بشم، پلین جدید تعریف بکنم به اندازه 50 میلیمتر. بله اینجا این رو تعریف بکنم و حالا با نرمال شدن نسبت به این تو این تصویر اینجا از فاصله 125 از بالا من میتونم این کمان رو رسم 125 خط مرکزی این هست. یه R1 اینجا دارم از فاصله 20 میلیمتری نسبت به این هم اینجا قرار دارم. خب من جهت رو ببینم جهت چرا اینجوریه، تفاوت جزئی در دیداری داریم. ببینم میشه این رو یک بار دیگه، نه من یه روتیتی انجام میدم ببینم کجایی مثلا. خب اینجایی که هستیم من اگر یه چیز ترسیم بکنم آیا اینجا میفته 125 از اینجا. خب 125 از انتها. اوکی فهمیدم چی شد. برگردیم 125 از اینجا. خب
وقت 125 از اینجا من یه وارد اسکچ میشم، یه لاین اینجا انتخاب میکنم، از این هیچ کدومش به نقطه نمیده. خب از این نقطه میگم 125. حالا میرم بالا، بعد میگم فاصله 20. حالا زوم میکنم، میگم دایره ای داریم به قطر 1 به شعاع 1 و این دایره طبق چیزی که گفته شده این 4 درجه هست، میشه 2 درجه دیگه. برای اینکه این 2 درجه رو رد کنم اول باید حدود قطع شدن این دایره رو هم ترتیب میکنم. خب یک خط من میشه 91 درجه از مرکز، نه 92 اشتباه کردم، خط بردارم 92 درجه و خط دیگرم میشه منفی 92 درجه. الان توضیح میدم جریان چیه. ببینید این دایره‌ای که من اینجا ترسیم کردم برای اینکه بعدا میخوام دو تا خط مماس که فاصله زاویه‌ای بین اون دو تا خط 4 درجه هست، دو تا خط مماس رو به این دایره وصل بکنم، عملا باید اون دایره رو توی اون زاویه‌ای که بهش برخورد میکنن اول قطع بکنم که بتونم خطوط رو به درستی ترسیم بکنم. الان خط 2 درجه رو من از این نقطه رد میکنم تا اینجا، خط منفی 2 درجه رو هم از نقطه پایینی ترسیم میکنم. خب حالا خطوط اضافه رو پاک میکنم. حالا طبق چیزی که تو تصویر داشتیم چون از داخل قطعه نشون داده گفته شده که این ضخامت اینجا رو ازش کسر کنید. خب ما کسر میکنیم چجوری؟ یعنی میگیم که یه خط از اینجا من ترسیم میکنم 2 و اینجا این رو این هست. حالا یه خط اینجا داشتم اصلیه پاکش میکنم، این خط هم پاک میکنم، این خط هم پاک میکنم، میرم تو تریم، این خط، این خط، این خط و این خط. این میشه اون خط مقطع زائده‌ای که قراره ما ایجاد کنم. این رو من بذارید از تریم هم خارج بشم، وارد فیچر اکسترود باز بشم و up to next از دایرکشن 1 و دایرکشن 2 هم دوباره up to next. حالا برگردم بهش ببینم داستانش مطلوب من هست یا نه. بله یه همون شکلیه که یه تصویر اینجا اگر حضور داشته باشید اینجا، بله اینو اینجا ما الان ایجاد کردیم. این رو من اوکی میکنم. حالا میگم همین باز اکسترود 2 رو برای من لینیر پترن بکن. خب تو چه دایرکشنی؟ تو دایرکشن این خط. چند تا؟ 2 تا، ولی فاصلش رو هم باید بدم به اندازه 5 میلیمتر. این 10 هر بار که بزنم روش 10 تا اضافه میشه. خب این 5 میلیمتر و اوکی. حالا یه سوال پیش میاد، این چرا از این صفحه نداد بیرون؟ چرا اینجا که این بلندیه جلوتر که میاد، مگه من عیناً نگفتم همینو کپی کن؟ چرا اینطوری اجرا کرد؟ چون آپ تو نکست بود. اینجا ببینید بعضی دستورات هرچند در ابتدا مشابه جواب مشابهی به ما میده، مثل اینکه من میومدم اینجا به جای آپ تو نکست از بلایند استفاده میکردم به نحوی که مثلا تا این صفحه میومد. بعد اگر اینو کپی میکردم اینجا چون بلایند بود عیناً همون سایز رو اینجا تکرار میکرد. اما اینجا من آپ تو نکست استفاده کردم، اونجا هم که میخواد اجرا بکنه آپ تو نکستش رو اجرا میکنه. نکست اون با نکست این فرق میکنه. اونجا میاد به اندازه آپ تو نکست خودش امتداد میده. نکستش یعنی اولین حجمی که بهش برخورد میکنه. پس این نحوه انتخاب ابزارها اینجا حتی خودش رو نشون میده. حالا برگردم به صفحه پشتی، یه زوم هم بزنم که این صفحه رو داشته باشم. خب این صفحه رو من انتخاب میکنم و میگم reference geometry plane و میرم از فرانت ویو نگاش میکنم. 5 میلیمتر که نه
2.5 میلیمتر. به کدوم سمت؟ به سمت داخل. این رو برای من محبت کن، ایجاد کن. حالا تو پلین 2 من نورمال 2 میزنم و میگم که توی قسمت سطح گوشه پایینی قطعه برای من یک دایره‌ای ترسیم بکن، یعنی یک جای پیچ در واقع میشه بود. اینجا باید تعبیه بکنیم. خب من این سری فاصله هایی دارم، بذارید من تصویرش بیارم. این تصویر از این خط 20 تا، از این خط هم 4 تا، یه مرکز دایره فی 5 یعنی شعاع 2. خب 20 تا و 4 تا از اینجا 4 داری زوم کنم که و از این خط هم دید او نرسید اون اشکال نداره، من امتداد اونو ایجاد بکنم. خب مرکز پیدا شد، دایره‌ای به شعاع 2.5. بازم زوم. بعد شانس ما این خط نقطه مرکزیش متاسفانه همین رو افتاده. خب من اینو میکنم مثلا 25 که نقطه مرکزش اینجا نباشه. آره مرکزش نقطه بالا که اذیتمون نکنه تو ترتیب. شعاع 2.5 ببینیم. آره و این 2.5 رو آپ تو نکست واگرا 2 درجه. من این رو فیچر اکسترود آپ خطوط رو هنوز چیز نکردم، پاش کردیم بیام بیرون. خطوط اضافه رو پاک کنیم. و بعد بگیم این رو برعکسش کن، آپ تو نکست 2 درجه درفت آوتوارد. آره یه ذره هم تابش بدیم ببینیم چه شکلیه. آره این شکلی. این رو اوکی میکنیم و بریم مرحله بعد. حالا بریم صفحه فرونت رو انتخاب بکنیم. نورمال تو، دوباره فرونت، یه زوم اینجا داشته باشیم. اینجا گفتیم که 17 تا از اینجا دقیقا روی نقطه روی این خط یه فی 17 یعنی شعاع 8 داریم. پس من یه خط کمکی استفاده میکنم. 17 یه دایره به شعاع 8 داریم و بعد این رو فکر میکنم باید ببریم توی اکسترود کارت، یه دورانی بهش بدیم ببینیم چه خبرمون باشه. خب آپ تو سرفیسش میکنم از این سمت تا چه صفحه‌ای؟ نه خوبه همین سلکت تا این صفحه، نه ببخشید تا این صفحه. بله دوباره دایرکشن 2 اینم فعال میکنم. اینم دوباره آپ تو سرفیس، دوباره باید روتیت کنیم، روتیت رو برداریم، روتیت رو برداریم و بگیم تا این صفحه. عملا الان این دوتا صفحات تقویت کننده رو برای ما گذاشتن. اینم از این. بعد اینجا بریم یه مستطیلی ترسیم بکنیم
دوباره رو صفحه فرونت که این بار از پایین دیده میشه. فرونت پلین رو انتخاب بکنیم، اسکیچ بزنیم و بگیم از پایین 36 تا، بعد 5 تا و 20 تا. دیگه واضحه. یه خط کمکی استفاده میکنیم. 36 خطمون کجاست؟ آها، چرا اون انتخاب کرده؟ 5 20 برگردیم به 5 و 20. خب این رو باز باید از قطعه کم بکنیم. دوباره فیچر اکسپورت کات آپ تو سرفیسش کجان؟ سطح داخلی قطعه. من میتونم روتیت استفاده کنم. میخوام یه روش دیگه هم اینجا آماده شدن. با دکمه های چپ و راست و بالا و پایین قطعه دوران میکنه. خب من این رو بر اساس زاویه‌ای که داره باید دوران بدم و بره تمام سطحی که میخوام. اینجا من اینو آپ تو سرفیس میکنم. چه سطحی؟ این سطح داخلی. و این رو تایید میکنم. اینم اینجا بارش میکنم. اگر من از زاویه لفت اینجا زوم بکنم، من یه جای پیچ ایجاد کردم که هنوز پیچش رو ایجاد نکردم. برای این کار من باید اول یه هول ویزارد اجرا بکنم. اینزرت کات اینجا هول ویزارد. تایپش رو من از این نوع انتخاب میکنم. استاندارد بین اسکرو کلیرنس و سایز M2 نورمال. اینم بلایند 12 میلیمتر. خب کجا قراره برخورد بکنه؟ قراره پوزیشنش رو هم رو این صفحه بزنه. بله این هم پوزیشن این هست و تایید میکنیم. یه همچین سراخی رو اینجا اجرا میکنم. من ببینم. بله اگر از این زاویه من بیام وارد این نوع ویو بشم، این سراخ رو اینجا میبینید که به چه صورته. خب این رو من برم تو سلکت، این رو هم این رو من کلیک کنم که برگردیم به ماجرا. خب دوباره من این سطح رو در نظر میگیرم و این سطح داخلی قطعه رو من به عنوان پلین اسکچ هم انتخاب میکنم. ببینید برای در تیم اسکچ هیچ نیازی به این ندارید که پلینی تعریف بکنید. اگر اون سطح رو دارید میتونید ازش استفاده بکنید. اگر اون سطح نبود و در فضا قرار داشت شما مجبورید پلین تعریف بکنید، وگرنه اگر یکی از سطوح قطعه بود میشه ازش استفاده کرد. البته این کار مشکلاتی هم داره که مثلا اگر که اون پلینتون جابجا شد دیگه اون سطحتون جابجا شد پلین به هم میریزه و اسکچ‌های بعدیش خراب میشه. خب من نگاه تصویر بکنم. گفته از اون گوشه 115 درجه، بعد با یه زاویه 35 درجه نسبت به سطح افق یه 43 داریم که 5 از بالا بریم ببینیم چی میشه. از اینجا درسته میگم 115 بعد 5 تا بیا پایین. ای بابا رفتش کرده چیزی که نمیشه چارش کنم. خب اینو قاطی میکنیم یه بار دیگه در تیم اینجا اجرا میکنیم ولی به چیزی وصلش نمیکنه. اینم 5. حالا من اینجا یه مقدار زوم میکنم. خب گفته چی؟ گفته که 43 درجه با زاویه 35 43 میلیمتر با زاویه 35 درجه. میام میگم لاین انگل منفی 35 اوکی و این رو 43
ادامش و اون از لاین خارج میشن، دوباره وارد لاین میشیم، این بار میگیم نسبت به این خط عمود 2، دوباره 43 2. درست شد. حالا خطوط قبلی رو به عنوان راهنما ترسیم کرده بودیم حذف میکنیم و اینجا وارد اکسترود کات میشیم و با استفاده از کات اکسترود رو آل این رو من دو طرفه خط اضافی دارم رو آل رو اوکی. خب من این پلین رو دوست ندارم ببینم. خب حالا این رو تا سطح پایین 3 بار تکرار میکنم با ابزار کات اکسترود 3 ابزار لینیر پترن با کدوم سمت و یکی از این خطوط عمودی میگم به فاصله 6 میلیمتر و به تعداد 10 این رو برای من امتداد این بند. این هم شیاره گنده زده شد. حالا بریم از بیرون نگاش کنیم. به این صورت هست. این شکل دقیقا شکل نهایی هست که قرار بود ایجاد بکنیم. جلسه امروز هم به پایان رسید. شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.